سلام، افشین هستم و با 12مین قسمت از برنامه هفتگی آپوزیت در خدمتتون هستم. این برنامه به صورت کاملا مستقل و با هدف اطلاع رسانی تهیه میشه. همونطور که هفته پیش بهتون وعده داده بودم، برنامه این هفته اختصاص داره به سپاه پاسداران. این برنامه بر اساس سخنان تعدادی از فرماندهان قبلی و فعلی سپاه پاسداران در صدا و سیمای ایران و همچنین اظهار نظر تعدادی از سیاستمداران ایران راجع به سپاه پاسداران ساخته شده. خب در حال حاضر کشور رو کی داره اداره میکنه؟ یعنی از نفت و پتروشیمی تا واردات و صادرات، از ورزش تا اقتصاد و سیاست کشور دست کیه؟ سپاه پاسداران انقلاب اسلامی. یعنی این وضعیت یعنی وضعیت شکوهمندی که در کشور حاکمه رو مدیون زحمات شبانه روزی همین بر بچه‌های سپاه پاسداران انقلاب هستیم. آیت الله خامنه‌ای حدود 2 هفته پیش، یعنی 26 شهریور، درست چند روز قبل از سفر قهرمانانه آقای روحانی به نیویورک، از برادران سپاه دعوت کردن که به بیت بیان و براشون سخنرانی کنن و سخنرانی خودشون رو اینجوری آغاز کردن: کارنامه سپاه در این 30 و چند سال یک کارنامه درخشانه. درخشان. برای اینکه این درخشندگی کارنامه سپاه به همه ثابت بشه، کارنامه سپاه رو اینجا با همدیگه بررسی میکنیم. اول میریم پای صحبت‌های یکی از قدیمی‌ترین یاران انقلاب که در شکل‌گیری سپاه هم نقش داشته، برادر محسن رفیق دوست. سپاه پاسداران مرحوم شهید محمد منتظری داشت با افرادی صحبت میکرد که یک نیرویی به نام گارد انقلاب درست بکنه که مرتب هم جلسه میذاشت. البته از قبل از 12 بهمن دیگه من تو اون جلسات نرفتم چون واقعا وقت نداشتم، ولی ایشون عده زیادی جمع میکرد، صحبت میکرد و دولت موقت پیش دستی کرد و از امام خواست و امام هم با طی حکم آقای لاهوتی رو مأمور کردن که زیر نظر دولت موقت سپاه رو تشکیل بده. محمد منتظری فرزند همون آیت الله منتظری معروف بودن که بعداً توسط آقا 20 سال حصرخانگی شدن. خود محمد منتظری هم در جریان انفجار 7 تیر 1360 از دنیا رفت. اما محمد منتظری یک یار شفیق دبستانی داشت به اسم مهدی هاشمی که تقریبا بدون نظر اون آبم نمیخورد و احتمالاً مهدی هاشمی هم نقش برجسته‌ای در شکل‌گیری سپاه داشته. ولی چون بعداً مهدی هاشمی به جرم توطئه بر علیه انقلاب اعدام شد، آقای رفیق دوست هم اینجا اسمی ازش نبرد و طبق معمول سانسور تاریخی. اما آقای لاهوتی 1-2 سال بعد از انقلاب در جریان ملاقات از فرزندانشون در زندان اوین خودشون به مرگ طبیعی از دنیا رفتن و کلاً از تاریخ معاصر ایران اسمشون پاک شد. خب این از سرنوشت پدید آورندگان سپاه. وارد اتاق شدم، نشستم، یک کاغذ برداشتم گذاشتم جلوم، نوشتم سپاه پاسداران انقلاب تشکیل شد، یک محسن رفیق دوست. بعدم همون موقع شورای فرمانده انتخاب شد که من به عنوان از تدارکات تو اون شورا انتخاب شدم و مسئول تدارکات، یعنی خرید مهمات و اسلحه و غذا و لباس و کلاً مایحتاج سپاه. البته ایشون بعد از اینکه وزیر سپاه شدن بازم تا پایان جنگ به این وظیفه خودشون عمل کردن و همزمان رئیس بنیاد مستضعفین هم شدن که با مصادره اموال ایرانیان فراری از کشور خدمت بزرگی به مستضعفین کشور کردن. و اگر الان شما مستضعفی در کشور نمیبینین به خاطر زحمات شبانه روزی ایشون بوده واقعا. و کلا کارنامه درخشانی دارن ایشون. مثلا یکی از درخشان ترین قسمت های کارنامه آقای محسن رفیق دوست اختلاس برادرشون مرتضی رفیق دوسته، اختلاس 123 میلیاردی که اون زمان پرونده خیلی بزرگی بود. ان شاءالله یه روز فرصت بشه کارنامه درخشان ایشون رو مخصوصا در امور مالی با هم دیگه بررسی کنیم. بعد از ایشون میرسیم به آقای رحیم یا یحیی صفوی، یکی دیگه از فرماندهان برجسته سپاه. ایشون در برنامه شناسنامه یک خاطره تأمل برانگیز و جالبی گفتن. مجبور شدم برم خارج از کشور، مدتی یا سوریه بودم، مدتی یا لبنان بودم، حدود 6 ماه تو سوریه و لبنان تو این جبهه الفتح. تو سوریه 6 ماه برای چه کاری؟ توی لبنان و سوریه آقای مهندس سید محمد قرضی ایشون ما را آموزش میداد، خیلی واقعا به اسم آقای حیدری معروف بود. همیشون هم ما را برد لبنان تو اون جبهه فلسطینیا. آقای
سید محمد قرضی خود شخصا با ما اومد تو بیروت و ما رو به اونها معرفی کرد و آقای علی جنتی هم بعدن که حالا ما امام اومدن فرانسه، ما دیگه دلمون هوای ابواب کرد رفتیم فرانسه. آقای قرضی بمب همه کس کش شما رو که بعدن شدی فرمانده سپاه 6 ماه قبل از انقلاب تو سوریه آموزش میداد. جالبه ها، این نظام مقدس که سر و سری از همون موقع با سوریه داشته. اون موقع البته بابای بشار اسد به سوریه حکومت میکرد. ممکنه الان هم یه اسراری از نظام مقدس در سوریه نهفته باشه. برای همینه که اینقدر تلاش میکنن رژیم سوریه رو نگه دارن. اصلا انگیزه تشکیل سپاه چی بود؟ میدونین شما؟ من و برادران من و دوستان ما که قبل از انقلاب فعلا به این نشستیم که انقلاب برای پاسداری و برای تداومش امام و مردم و نظام جمهوری اسلامی یه بازوی این بازو رو اول کمیته دفاع شهری بود، بعد سپاه بود. عجب، یه بازوی مسلح برای تداوم انقلاب، یعنی برای تداوم ایدئولوژی از محل درآمد ملی کشور. جالبه. خب برگردیم اصلا به همون بررسی کارنامه درخشان سپاه. خب درخشان ترین قسمت این کارنامه کجاست؟ باهوشترین و قوی ترین فرماندهان نظامی رو تربیت کرد. این کسانی که در سنین جوانی و کمتر از 30 سال طراحان و به تعبیر فرنگی ها استراتژیست های برجسته میدان جنگ شدن در سپاه، اینا هیچ دانشگاه نظامی ندیده بودن. این تربیت سپاه بود. خب برای اینکه شما هم دقیقاً به این برجستگی استراتژیکی فرماندهان بی تجربه و بی سواد، یعنی ببخشید دانشگاه نظامی ندیده سپاه پی ببرین و ببینین که واقعاً چه گلی کاشتن در جریان دفاع مقدس، قسمت‌هایی از خاطرات آقای اکبر گنجی که در اون زمان خودشون یکی از اعضای سپاه بودن رو براتون میخونم. این خاطرات در وبسایت رادیو زمانه چاپ شده و بهتون توصیه میکنم حتما بریم بخونید. 2-3 صفحه بیشتر نیست. مدعای ما این بود که فرماندهی سپاه با آیت الله خمینی و مردم دروغ میگوید و دائما پیروزی در جنگ را وعده میدهند. هر عملیاتی را آخرین عملیات و سرنگونی صدام قلمداد میکنند و هزاران تن را به کشتن میدهند. سخنان دوستان معترض در این زمینه کاملا مبتنی بر شواهد و قرائن قوی بود. در پادگان ولیعصر بچه‌های جبهه به سمت محسن رضایی و غیره هجوم آوردند و آنان از صحنه گریختند. بر اساس خاطرات آقای اکبر گنجی که در اینجا چاپ شده، بعد از این حادثه درگیری‌های بین عده‌ای از فرماندهان سپاه و فرماندهی اصلی سپاه شکل می‌گیره که در رأس اون محسن رضایی بوده و در نهایت قرار میشه که جلسه‌ای برگزار بشه در حضور آقای خمینی برای حل اختلاف. ولی آقای محسن رضایی به کمک حجت الاسلام خامنه‌ای اون زمان و آقای بزرگ امروز مانع از برگزاری این جلسه میشن و در نهایت منجر به سرکوب نرم فرماندهان معترض سپاه میشه و آقای گنجی از سپاه بیرون میان و بقیه فرماندهان معترض خودشون رو آماده میکنن برای عملیات بعدی که در اونجا شهید بشن. عملیات بعدی عملیات بدر هست و از اینجا به بعد رو از رو میخونم. 20 اسفند 1363 حسن روحانی اطلاع داد که حمله آغاز شد. اسم عملیات بدر است. 22 اسفند 1363 فشار نیروی عراقی به نیروهای قرارگاه نجف زیاد است و نیروهای ایرانی قرارگاه نوح به جای اول برگشتند. پلها هنوز وصل نشده است. وضع ناراحت کننده است. 25 اسفند 1363 آخر شب آقای فضلالله محلاتی نماینده امام در سپاه از قرارگاه اطلاع داد که وضع عملیاتی در جبهه‌ها خوب نیست. 26 اسفند 1363 قرارگاه خاتم الانبیا اطلاع داد که در شمال پل چرده نیروهای قرارگاه نجف عقب نشینی کردند. لشکر امام حسین بی اجازه و بدون خبر عقب نشینی کرده و تیپ القدیر را که از یزد هستند تنها گذاشتند و در نتیجه تیپ القدیر قبل از عقب نشینی تلفات داده و فشار روی تیپ کربلا خیلی شدید است. نیروهایی که به پشت دجله به طرف غرب رفته بودند با شهادت آقای مهدی باکری فرمانده لشکر 31 عاشورا که از سرداران رشید سپاه بود به شرق عقب نشستند و زمزمه عقب نشینی کامل را مطرح کردند.
آقای محسن رضایی خبر داد که تصمیم عقب نشینی گرفتند. یک بار دیگه تأکید میکنم که حتما به وبسایت رادیو زمانه مراجعه کنید و این خاطرات رو کامل بخونید تا حقایق زیادی در مورد جنگ براتون روشن بشه. یک ادعای دیگه‌ای که در مورد سپاه و کارنامه درخشان اون در جنگ میشه اینه: 8 سال جنگ طول کشید، دشمن با ذلت و خواری از مملکت بیرون رفت، با ذلت از مملکت خارج شد، هیچ کس باورش نمی‌آمد، نه دشمن نه دوست. و بعد هم مملکت یک وجبش اشغال نشد. البته آقای جنتی بیشتر تکرار کننده سخنان بزرگان هستند. در جواب این دو ادعای سپاه محترم پاسداران و رهبر معظم انقلاب، یعنی پیروزی و اشغال نشدن خاک ایران، 2 تا سند موجوده. سند اول: در اون زمانی که مذاکرات شروع کردیم هنوز حدود 30,000 کیلومتر مربع از خاک ما در اشغال نیروهای عراقی بود. اون زمانی که قطعنامه رو پذیرفتیم. توجه فرمودین؟ آقای ولایتی هستن، وزیر امور خارجه اون زمان جمهوری اسلامی و مشاور فعلی رهبری در امور بین الملل، نه سرسپرده بیگانگان یا دشمن ملت. ایشون میفرمایند در زمان امضای قرارداد 598 یعنی پایان جنگ 30,000 کیلومتر مربع از خاک ایران در اشغال عراق بوده، یعنی نیروی نظامی ایران شکست خورده بوده. سند دوم: تصویر این بنای مشهور رو در بغداد حتما دیدین. این بنا به دستور صدام حسین بعد از پذیرش قطعنامه 598 توسط ایران ساخته شده. نماد پیروزی در جنگ با ایران. این کلاهخودها هم روزی بر سر سربازان ایرانی قرار داشتند. کلاهخودهای سربازان کشته شده ایرانی برای تحقیر ایرانیان در ساختمان این بنا کار شده. بعد از سرنگونی صدام به دست آمریکایی‌ها و ایجاد رابطه دوستانه بین دولت ایران و عراق، نه تنها اقدامی برای خراب کردن یا لااقل برداشتن این کلاهخودها از این بنا نشده، بلکه هنوز هیچ اقدامی جهت وصول غرامت جنگی که باید از طرف دولت عراق به ایران پرداخت بشه هم صورت نگرفته. واقعا کارنامه درخشانی داره این سپاه پاسداران و کلا نظام مقدس در عرصه جنگ. خب حالا ببینیم که این سپاه پاسداران که یک نیروی نظامی بود، برای چی وارد کارهای دیگه شد بعد از جنگ؟ بالاخره ما بعد از جنگ هزاران دستگاه لودربولیزر با پول ملت تهیه شده بود. یا این لودربولیزر رو باید می‌بردیم تو پادگان‌ها خاک می‌خورد و فرسوده می‌شد، یا این لودربولیزر رو باید می‌بردیم تو صحنه سازندگی کشور. یا این لودربولیزرها رو میشد داد به وزارت راه یا وزارت کشاورزی. یا این لودربولیزرها رو میشد اصلا فروخت و پولشون رو پس داد به بیت المال یا خزانه کشور. این لودر بولدوزرها ارث بابای فرماندهان سپاه نبودن که. در مناطق مرزی که بالاخره یه سری مسائل امنیتی خاص داره، پیمانکارها حاضر نبودن برن توی مناطقی که یه مقدار از نظر امنیتی بود. پیمانکارها البته حاضر نبودن برن در مناطق مرزی کار کنن به خاطر ناامنی. برادران مخلص سپاه هم به جای اینکه اون منطقه رو امن بکنن، خودشون اون پروژه ها رو دستشون گرفتن. ما 10,000 نیروی جوان داشتیم از جنگ که تموم شد. این نیروی جوان رو میتونستیم تو پادگان‌ها حفظ کنیم؟ نه نمیشد واقعا. بعد همه این 10,000 نیروی جوان رو آوردین تو سازندگی؟ حدود مثلا 2-3% پاسداران ما، توجه می‌فرمایید، 2-3% از پاسداران ما اومدن تو بخش سازندگی. خب پس فقط 2-3% از بچه‌های سپاه وارد بخش سازندگی شدن. همون 2-3% که الان تو برجای بالا شهر تهران زندگی میکنن و مازراتی و پورشه زیر پای بچه‌هاشون انداختن. سپاه پاسداران و قرارگاه سازندگی خاتم الانبیا پیمانکاری‌های بزرگی از مردم میگیره، یعنی کارهاشو فقط خودش انجام نمیده، پیمانکار میگیره تیکه تیکه میکنه، بخش مثلا یه لوله گاز که مثلا 1000 کیلومتر طولشه خودش که انجام نمیده، پیمانکارهای شخصی رو میگیره، به اونها و منتها نظارت میکنه. بله، به خاطر اینکه این کاره نیستن این فرماندهان به قول رهبری آموزش نظامی ندیده سپاه. کلا اصلا هیچ گونه آموزش آکادمیک دیگه‌ای هم ندیدن، دانشگاه نرفتن، هیچ کدومشون وقتشو نداشتن، همش در جبهه‌ها مشغول خلق اون کارنامه درخشان بودن.
فقط از روابطشون استفاده یا سوء استفاده میکنن یه خورده و این مناقصه ها رو میبرن و بعد این مناقصه ها رو 2 مرتبه میفروشن به شرکت هایی که تخصص این کار رو دارن و این وسط یه کمیسیونی گیرشون میاد. چرا؟ چون کارنامهشون درخشان بوده تو جنگ دیگه. اون شرکت های تخصصی هم برای اینکه میخوان یه پولی در بیارن از کار و مصالح میزنن. برای همین هم هستش که اتوبان 2-3 ساله احتیاج به تعمیر داره. بیمارستان تازه ساز ترک میخوره. تو عسلویه پروژه ها تموم نمیشه. خب این از کارنامه درخشان سازندگی. حالا بریم سر سیاست. همینجوری که مقام معظم رهبری فرمودن، نیروهای تربیت کردن که به دستگاه‌های حکومتی دادن. الان بسیاری از نیروهای زبده ما که در وزارت خونه هستن، در دستگاه حکومتی هستن، از بسیاریشون از بچه‌های سپاه هستند. یعنی بچه‌های سپاه با اون کارنامه درخشان در جنگ فقط به سازندگی بسنده نکردن، همه وزارت خونه ها رو هم قبضه کردن برای اینکه بتونن به سازندگی کمک کنن. الان خود ما در تشکیلات خودمون اگر یه وقتی نیرو بخوایم، اولویت قطعیش با بچه‌های سپاهه. بیا بازم اگه کسی جا مونده از اون 200% و کاری گیرش نیومده، همین الان آقای جنتی استخدامش میکنه. فکر کن یه فرمانده نظامی بره تو شورای نگهبان تایید یا رد صلاحیت بکنه مثلا کاندیدای مجلسو. چرا اون موقع نمی شود یک مجموعه‌ای به عنوان بازوی نگاهبان و پاسدار انقلاب در کشور تعریف بشه، اما در زمینه جریان‌های گوناگون سیاسی، بعضی انحرافی، بعضی غیر انحرافی، بعضی وابسته به اینجا اونجا، چشم بسته و ناآگاه و نابینا داشته باشد. این معنی نداره. یعنی رهبری رسما داره قانون اساسی رو که نیروهای نظامی رو از دخالت در امور سیاسی منع میکنه رو نقض میکنه. یعنی نیروهای نظامی که مسئول دفاع از مرزهای کشور در برابر هجوم نیروی خارجی هستن باید در سیاست دخالت کنن. دفاع از مرزهای کشور در مقابل هجوم دشمن خارجی وظیفه دوم ماه. چی؟ وظیفه دومتونه؟ پس وظیفه اولتون چیه؟ وظیفه اصلی سپاه و اولیه سپاه دفاع از انقلاب اسلامی و دستاوردهای اون. دفاع از انقلاب و دستاوردهای اون. خب این دستاوردهای انقلاب چیه؟ پیام این انقلاب پیامی بود و زبانی بود که نمیتواند و نمیتوانست به طبع حال در مرزهای ایران منحصر بمانه. پیام، خب اون پیام چی بوده؟ اون پیام رو اگر بخواهیم در شکل اجتماعی و انسانیش در یک جمله بیان بکنیم، مقابله با نظام سلطه است. مقابله با نظام سلطه دقیقاً یعنی چی؟ نظام سلطه نظام تقسیم دنیا به ظالم و مظلوم است. نظام سلطه دنیا رو به ظالم و مظلوم تقسیم کرده. بعد اون موقع ما باید چیکار کنیم؟ منطق انقلاب که منطق اسلام است، لا تظلمون ولا تظلمون است. نه ظلم کن نه ظلم بشو. البته آقای خامنه‌ای درستش اینه، نه ظلم کن نه ظالم بشو. من که متوجه نشدم درست. برای اینکه هممون از ابهام در بیایم میریم سراغ صحبت‌های آقای جعفری که خودشون این صحبت‌های آقا رو ترجمه کردن. این ظلم ستیزی که شعار اصلی انقلاب هست و حضرت آقا تو همین مدرشون بودیم بودن فرمودن، این شعار اصلی انقلابه. حمایت از مستضعفین و محرومین جهان، مسلمانان جهان. این مقابله با استکبار و ظلم و حمایت از محرومین و مستضعفین شعار اصلی انقلاب اسلامی و یک حکومت دینی اسلامیه. حمایت از مظلومین، محرومین و مستضعفین، مخصوصا مسلمینشون. یه خورده پیچیده شد الان. برای اینکه از پیچیدگی در بیایم یه دو تا سریع با هم مرور میکنیم.
وظیفه اصلی سپاه حمایت از دستاوردهای انقلابه. دستاورد اصلی انقلاب پیام انقلابه که این پیام انقلاب مقابله با نظام سلطه است و این یعنی دفاع از مظلومین و به خصوص مسلمانان جهان. اینجا یه مسئله پیش میاد و اون اینه که این نظام مقدس از روز اول شکلگیریش تا امروز فقط سنگ یه سری از مسلمانان خاص دنیا رو به سینه میزنه، یه نقطه مشخص، و اونم همون فلسطینه. یعنی مثلا این نظام مقدس تا حالا یک بارم راجع به مسلمانای اویغور چین که بیش از 1 میلیونشون در 30 سال گذشته کشته شدن به دست دولت چین بیانیه نداده، یک بار محکومش نکرده. حتی این مرگ بر چین خشک و خالی هم تو نماز جمعه نگفتن. از اون که بگذریم به اون یکی رفیق شفیق جمهوری اسلامی میرسیم و اون همون روسیه است. میدونید تا حالا چقدر مسلمون رو در چچن کشته، چقدرشون رو بی خانمان کرده، آواره کرده تو دنیا. اونام عین فلسطینیا به خودشون بمب میبندن، میبرن تو ایستگاه مترو و اتوبوس میترکونن، مردم بیگناه هم میکشن، ولی به اونا میگن تروریست. اونام همون کار فلسطینیا رو میکنن، به همون دلیل هم این کار میکنن، یعنی میخوان زمینشون رو از روسا پس بگیرن. از اونا گذشته نظام مقدس ظلمی که دولت روسیه به خود مردم ایران کرده هم نادیده میگیره. به تو بستن مجلس در دوران مشروطه، محاصره تبریز، نه تنها یک بار دولت روسیه رو محکوم نکرده، نه تنها یک بار شعار مرگ بر روسیه سر نداده، نه تنها یک بار پرچم روسیه رو آتش نزده، بلکه دائما هم باهاشون در حال معامله است و جنسای بنجولشون رو چارلا پهنا ازشون میخره. میدونید چرا؟ چون اونا نظام سلطه به حساب نمیان. نظام سلطه فقط آمریکا و انگلیس و اسرائیلن و برای همینم ما باید باشون دشمنی کنیم، صنایع نفتیمون رو داغون بکنیم، اقتصادمون رو نابود بکنیم و کلا زندگی رو به مردممون زهر بکنیم، چون ایشون معتقده که اینا نظام سلطان و استکبار جهانی هستن و ما باید باشون دشمن باشیم. اگر هم کسی بخواد بگه غلطه، میگن برای وادادگی بهانه میارن. اینی که دنیا تغییر کرده بهانه نمیشود برای اینکه ما رفتار خودمون، هدف خودمون، آرمان خودمون رو عوض کنیم. بله، متهم به وادادگی میشن و پاسدارهایی هم که پاسدار آرمانهای ایشون یعنی بخشید انقلاب هستند میگن در اواسط انقلاب تهدید سیاسی از مسیر سیاسی، از تهدید سیاسی انقلاب اسلامی تهدید شد. یه عده‌ای تو کشور موندن، تو حتی تو حاکمیت نفوذ کردن و شعار توقف انقلاب اسلامی رو سر دادن. گفتن اصلا ما دیگه انقلاب برای چی میخوام بکنیم؟ انقلاب سال 57 انجام شده، پیروز شده، نظام اسلامی مستقر شده، ما دیگه اصلا انقلاب نداریم. انقلاب اصلا برای چی باید باشه؟ ما فقط باید نظام و مردم خودمون رو اداره کنیم و نون و آب و دون مردم حل کنیم. توجه فرمودین؟ حتی اگر از بدنه حاکمیت جمهوری اسلامی هم باشین و بخواین این آرمان‌ها رو زیر پا بذارین، متهم میشین به تهدید انقلاب. چه برسه به اینکه یه وکیلی، روزنامه‌نگاری، وبلاگ نویسی چیزی باشین. موقع همین پاسداران انقلاب اسلامی و آرمان‌های آن میان سراغتون و حسابی از خجالتتون در میاد. نتیجه گیری این که سپاه پاسدارانی که از طریق مردم ایران و سرمایه‌های ملی ایران چه انسانی و چه مادی تغذیه میشه، در تمام امور و مسائل از اقتصاد تا سیاست و ورزش دخالت میکنه و یه جورایی در برابر خود ایران ایستاده، چون اولویت اولش اصلا ایران نیست بلکه دفاع از آرمان‌های انقلاب، اونم مطابق تعریف رهبریه. ما امیدواریم سپاهیان که فرزندان ایران هستن از خواب بیدار شن و اولویت اولشون ایران و مردم ایران باشه، نه چیز دیگه. با اینکه این هفته اخبار داغ دیگه در جریان بود، ولی حیفم اومد که این برنامه رو با اخبار دیگه قاطی کنم. ممنون که تا اینجا با برنامه بودین. به صفحه فیسبوک برنامه حتما سر بزنید و من رو از نظراتتون راجع به برنامه مطلع کنید. کیک استارتر رو هم فراموش نکنین، اون دوستانی که در آمریکا و اروپا هستن، و شما رو تا دیدار بعدی به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدار. خداوند انشاءالله همه ما را آدم کن.